سلام دوستای گلم، ضمن تبریک سال نو میلادی امروز اومدم با همون کیکی که پست قبل براتون درست کردم یه تزیین راحت و خوشگل یادتون بدم که بچه‌ها عاشقش میشن. تازه میتونیم بدین خودشون درست کنن. برای درست کردن هر مدل پاپس کیکی نیازه که اول کیکتون رو له کنید و بعد به صورت خمیر درش بیارین. با خیلی چیزا این کارو میشه کرد. من اینجا با گاناشی که از روز قبل داشتم براتون کیک رو به صورت خمیر درست میکنم. گاناشو کم کم اضافه میکنیم تا شل نشه و فقط حالت خمیری بگیره. بعدم توی دست گرد و فشرده میکنیم. بعد به صورت مخروطهای کوچیک و بزرگ درست میکنیم. حالا یه مقدار کورن فلکس کاکائویی رو کنار دستمون میذاریم. بعد ردیف از پایین داخل کیک فرو میکنیم، کنار هم میچینیم تا کامل کیک رو بپوشونه. بعد به ترتیب تا بالای مخروط رو پر میکنیم. سعی کنیم بزرگتراش رو پایین بزنین و هرچی به بالا نزدیکتر میشه از کورنفلکس های کوچیکتری استفاده کنیم. به همین آسونی میتونین یه پاپس کیکی درست کنین که هیچ کس تا حالا درست نکرده. راستی دوستان، برای اینکه راحت‌تر آموزش دلخواهتون رو پیدا کنین، بخش پلیلیست رو حتما ببینید، چون آموزش ها اونجا به صورت دسته‌بندی ارائه شده و شما میتونید آموزش دلخواهتون رو خیلی سریعتر پیدا کنید. کامنت انگلیسی حتی اگر شده یک کلمه برام بنویسین، من تمام کامنتاتون رو میخونم و جواب میدم. یه تشکر ویژه‌ام دارم از همه دوستایی که اینقدر به من انرژی میدن. واقعا ممنون. تا یه خوشمزه دیگه باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.